توی جلسه های قبلی دکتر هوبان به ما نشون دادش که ما چجوری میتونیم مقاومتمونو به استرس کمتر بکنیم. بله. و شما گفتین که ما باید دور بمونیم از الکل، سیگار، کافئین، چیزای دیگه هم بود، مواد مخدر، بله، و چیزای شیرین. و چیزای شیرین. اینا همه چیزایی هستن که ما رو استیمولیت میکنن. بله. محرک هستن. بله. و وقتی که محرک باشن، همه اینها نهایتاً این غدد فوق کلیوی ما رو تحلیل میدن. که مثالم زدم برات. بله. خیلی کارا که چه کارایی نکنی. اینا چند تا از مهمترین چیزایی هستن که میتونن خیلی این غدد فوق کلیوی ما رو تحلیل بدن و مقاومت ما رو کمتر بکنن. من تو جلسه قبلی از شما پرسیدم، ما برای یکی که تو این تغذیه تو این چیزا نو هستن چیکار میتونن انجام بدن؟ یه کاری که امروز بتونن انجام بدن، یعنی از نظر غذا خوردن. خب ببین، آره، یکی از وقتی که ما همین چیزای شیرین رو هی کم کنیم، یکی از اولین و مهمترین قدمایی که میتونیم برداریم. یکی دیگه این که مثلا فرض کن کربوهیدرات که میخوریم، اگر کربوهیدراتمون خیلی ساده است، یعنی سیمپل کربوهیدرات داریم میخوریم، مثلا برنج سفید، نون سفید، سیب زمینی زیاد میخوریم، پاستا و غیره، اینا رو کم کم جانشینش کنیم با کامپلکس کربوهیدرات. بله. مثل هول گرین یا غلات یا حبوبات به صورت کامل و طبیعی. شما میگین هول گرین نه هول ویت؟ نه، هول ویت اصلا اصولاً گندم خیلی جزء چیزای خیلی عالی نیست. خب، یعنی ما به خیلی ها میگیم گندم رو قطع کنن. بله. به دلایل خیلی زیاد. اوکی. ولی هول گرینز و حبوبات هم همینطور. حبوبات میدونین چی میشه؟ لگومز. که ما بیشتر کنن، میتونن یه مقدار اونها، بله، میتونن بهتر کمکشون کنه، به خصوص اگر به صورت جوانه زده باشه، سپرات باشه، و این خیلی میتونه بهشون کمک کنه. خیلی از خانواده های بی، ویتامین های بی رو میتونه بیشتر به مغز برسونه، که باز خیلی کمک میکنه. پس سبزی عیدشون این سپراتیده؟ سبزی عیدشون، آره، ولی خیلی دیگه خیلی چیز خیلی میشه باره. بعد یک به قول معروف یک کوچولو سپرات زده باشه. بله. که خیلی میتونه موقع و خواستش میشه تقریبا یه چیزی حدود 200 برابر 200 برابر خاصیت یک چیزی که ما جوونش رو میزنیم بیشتر از خودمون شد. برای همین خیلی میتونه کمک بکنه به مغز ما و به سیستم عصبی ما که بتونیم بهتر مقاومت کنیم در مقابل استرس. این یکی از راه‌های خوبه. چه راه خوبی؟ یکی دیگه این که مطمئن بشیم خوابمون خوب باشه. هر چی ما خوابمون و کیفیت خوابمون بهتر باشه شب، در عرض روز مقاومتمون نسبت به چیزای استرس آور خیلی بیشتر میشه. به نظر من چند آدم ها فرق میکنه. و برعکسش، هر چی استرسمون کمتر باشه در عرض روز خوابمونم بهتره. پس این دوتا خیلی با هم دیگه. شما به نظرتون یه آدم باید چقدر بخوابه؟ خیلی بستگی داره. بعضی از اشخاص، بله، بعضی از اشخاص هستن که با 5 ساعت خواب کافیه براشون. بله. راحت. بعضی اشخاص هستن که احتیاج به مثلا 8 ساعت 9 ساعت خواب دارن. بله. بعدش هم خواب زیادم خوب. خواب زیادم خوب. هیچ چیزی نه زیادش خوبه نه کم. هر چیزی که خوبه نه زیادش خوبه نه کمش. و خب کیفیت مهمه. یعنی خیلی مهمتر از اینه که چند ساعت ما بخوابیم، اینه که کیفیت خوابمون چجوری باشه. ما میتونیم قرص خواب بخوریم 10 ساعت بخوابیم، ولی میتونیم بدون قرص خواب 5 ساعت یا 6 ساعت ولی با کیفیت خیلی خوب داشته باشیم. اون خواب بسیار مهمتر و بهتر هستش. برای همین خواب خیلی مهمه و بعد کارهایی انجام بدیم که بهتر بتونیم بخوابیم، که حالا میتونیم برنامه‌هایی بذاریم، چون در این جلسه فکر کنم اگر بخوام راجع به خواب صحبت کنیم صحبتمون خیلی ناتموم میمونه، ولی یکی از مهمترین ها این هستش که خواب خوب داشته با کیفیت خوب داشته باشیم. دو تا چیز یاد گرفتیم، شکرمون رو بذاریم کنار، کربوهیدرات، تمام چیزهای قندی رو بذاریم کنار، کربوهیدرات های کامپلکس، مصرف آبتون حتما زیاد باشه. یعنی آبمون برسیم به 8-9-10 لیوان در روز. بله. به خاطر اینکه یکی از مهم، میدونی که تمام کل بدن انسان 75% آبه، ولی مغز انسان 85% آبه. پس این خیلی مهمه که ما به بدنمون چی برسیم. بله. حالا یکی از دلایل خیلی مهمی که ما مغزمون نمیتونه به درستی عمل بکنه همین مصرف مواد قندیه. که اینو در یک جلسه، نه در این جلسه چون طول میکشه، ولی خیلی بحث جالبه. اگر من یادآوری بکنیم در جلسه بعدی حتما خواهم گفت که چرا مواد قندی هرچی بیشتر بخوریم ما، مغز ما رو بیشتر از حالت طبیعی و از حالت سلامت میاره بیرون و مهالود میکنه. و فکر میکنم که خیلی از این بتونیم یاد بگیریم. بله. که چیکار کنیم و چرا جالبی. چیزای شیرین میتونه برای مغز انقدر مضر باشه. بله. مرسی از شما. مرسی حالا از شما. تا بگیریم واقعا این بحث رو بازش کنیم و ادامه بدیم. مرسی از شما.